درود دوستان، به پارت جدید GTA خوش اومدید. مرحله چاینیز. این یارم همش مسته. صحبتاشون به کارمون نمیاد. مهم باطن قضیه است. خیلی خوب رسیدیم. اینجا وایسیم. حالا بریم های گراند رو بگیریم. در اینجا مزرعه اونیو. خب خب چیا مونده؟ توی خط بشم. خب این یارو بدونم این یوارو خب اینم تمام بریم توش. همه شونو بی سر و صدا خفگیری کردیم. ولی قرار بعدش صداهای ناهمزار زیادی تولید بشه. یک اینو نادیده بگیریم خوبه. من چرا از ابیلیتی این استفاده نکردم؟ خب نمی همه‌شون مردن. از اینجا باید بریم اینجا. خب بنزین رو برمیداریم. همه جا را بنزین رو میزنیم همونجا که میسوزه. من این ضربه کمک اولیه رو بردارم. خب تمام میتونم بیام بیرون بدون دایره درست کنیم. خب بذاریم بسوزه. به به عجب صحنه ای خوشم اومد، مثل اون فیلم اکشنا.
خوشم اومد. نه منو ببین خوشم. نه منو نه خب دورشیم از نظره. تمام هیدشات بسید. این چک پوینت رو نخورده بودیم ما. حل بود. هی روزی آن خب نترس عموه نترس کاری نترس. خب So we're headed to Los Santos then? Soon. با I چی gotta make a بریم stop. Oh, what's the stop? با این ماشینه بریم. Road trip? We taking this one? Get in. Where are your people at in Los Santos? It's just my cousin there, Floyd. He's bunked in with his girlfriend Floyd. someplace called... Camp's up here. The wind چقدر turns dark هوا before we jump in again. بارونی شد. خب شو شده با ستاره چشمک بزن دوباره بیا با هم. Those are my gifts for these pricks. خب بریم. میگه که بریم شیوام رو بذاریم توی استی چیزاها یکشیم دار. بدونم خب برو تو برو Hit the تو. Blacktop brothers. So long. میری تو یا نه؟ Sister! Get your ass out here! خب We're here to take care of them. Get on out of here before a pecker falls off. بیا گم شو برو دیگه. Guys out here are brothers of the Lost Motorcycle Club. Brothers I might add, but you are morally obligated. هلا یه دونه هم اینجا. یه دونه هم اونجا. خیلی حتی اینم آخریش هم بریم بزنیم. فهمیدن نفهمیدن. نه فعلا نه. زوده فعلا نه. همین بدو بریم سمت ماشین. زوده فعلا فعالشون کنیم. ماشین کجاست؟ خب ماشینم اینجا. الان دیتونیتش میکنه. نگاه آب و روغنشون رو هم قاطی کردیم. میشون داری بیا جلو. من خیلی گنده گوز میکنی. فعلا
3 مایل رانندگی داریم. ساعت چنده توی بازی؟ ساعتم 11:30 به وقت بازی. بریم لاسانتوس انگار. آخرش رسیدیم پس از کلی رانندگی. چند ساعت؟ خب از 11:30 راه افتادیم، نیم ساعت از اونجا، 1.5 ساعت. آره دیگه 1.5 ساعت تو راهیم که به اینجا برسیم. البته 1.5 ساعت بازی. منظور از دیدمن فکر کنم مایکل باشه اونجا مرحله اول. اوه چیز کرد، مرگ خودش رو جر کرد، یکی دیگر رو جای کفش گذاشتن. حالا 2 مایل دیگه هم باید رانندگی کنیم تا به خونه پسر خاله وید برسیم. تا موقع فعلا درررررر. چرا تموم نمیشه این راهه؟ پاره شدم. 5 مایل دارم رانندگی میکنم. بسکو 1.5 ساعت هم از اینجا 3 ساعته دارم رانندگی میکنم، البته توی بازی. Fuck! It's come to visit you, you rude fuck. Now get up off the floor and fix me a fucking drink. Oh, you wait. I heard you was off smoking meth somewhere. No, مهمون اومده اونم ناخوندهش. Give me a fucking lighter. You can't smoke here. غلط اضافی هم بکنی سرت زیر آبه، فهمیدی؟ خب یه دونه هم هشتاپ رفت میزد 5 تا. الان میتونیم بینشون سویچ کنیم انگار. خیلی خوب، مرحله بعدی هم مایکل هست. بله این یه لحظه ببینم چند مرحله رفتیم. 18 تا مرحله رفتیم. کجا رفتیم؟ 18 نه شکر. یعنی من کل این مدت داشتم اونا رو اشتباه میزدم، تایتلشون رو. نه فکر میکنم نه درسته این 17 باشه. این پارت گپتی 15 16 نیست، 13 و 14. آره درسته. خب اینم از این مرحله. ممنون که ویدیو ما تماشا کردید. ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب و ویدیو ما لایک کنید، کامنت هم بذارین، خیلی ممنونم. خب تا پارت بعدی، تا درود دیگر، بدرود.